سلام و درود، امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. توی جلسه قبل ما اومدیم یه موشن ساختیم و خب نظرسنجی کردیم، گفتیم که آقا اگر دوست داشته باشید صدا گذاریش انجام میدیم و همچنین افکت دود برای این تراکتور میسازیم که ببینید چطوری کار میکنه. ببینید دوستان، در مورد افکت دود اینجوری بهتون بگم که الان من توی این جلسه باید کامل وقت بذارم و افکت دود رو بسازم و جلسه بعدی رو باید اختصاص بدیم به صدا گذاری، چون هر کدومش یک مبحث کامله و کلی وقت میگیره. این جلسه رو یکم کلا نگاه کنید، فقط نمیخوام خیلی با دقت و با جزئیات، چون اکسپرشن نویسی داره و ما تو این جلسه نمیخوایم اکسپرشن نویسی رو کامل و با مبانی آموزش بدیم، فقط میخوایم آموزش کلی بدیم. بعد توی جلسه های آینده میایم کد نویسی داخل نرم افزار افتر افکت رو هم به صورت کامل و جامع بهتون آموزش میدیم. یکی از آموزشایی که من بعید میدونم جایی بخواید پیداش کنین، به این سادگی‌ها این آموزش‌ها پیدا نمیشه که بخوان اکسپرشن نویسی آموزش بدن. خب قبل از هر چیزی، قبل از اینکه شروع کنیم، برین همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید که شروع کنیم. ببینید عزیزان، برای اینی که تراکتور رو اون دوده رو بهش متصل کنیم باید چیکار کنیم؟ قبل از هر چیزی من کاری به محیط اصلا خود تراکتور فعلا ندارم، فقط یک تغییر باید توش ایجاد بشه که من خودم اینو اشکال میدونم و باید این اشکال رو رفع کنیم. تراکتور رو پیدا میکنیم و همونطور که میبینید این دودکشه رو به این وره. من ترجیحم اینه دودکشه رو به عقب باشه، اصلا میتونه رو به جلو هم باشه، هیچ مشکلی نداره، ولی من ترجیحم اینه رو به عقب باشه، اصلا رو به بالا باشه. حتی اگه به خاطر اینکه شما راحتم باشید رو به جلو انیمیتش میکنیم، شاید اینجوری اصلا به نفع شما باشه، بهترم باشه. ولی من الان اول برم دود رو بسازم. فقط خواستم بهتون بگم این رو میتونید تغییر بدید، چه رو به عقب چه رو به جلو، و دودتون رو توی اون مسیر انیمیت کنید داخل نرم افزار افتر افکت. خب چقدر افتر افکت رو با کلاس گرفتم. خب میریم اول یک کامپوزیشن جدید میسازیم، یک اسم براش میذاریم. خب محیط ما فکر میکنم 720، اینم 720 باشه کفایت میکنه، هرچند ما خیلی کوچیک‌تر میخوایمش. حالت بک‌گراند کالرش هم بچه‌ها میدونید که بک‌گراند کالر توضیح هم دادم بارها، توی رنگ رندر نهایی هیچ تأثیری نداره. خب اینو من مشکی میذارم، مشکی به خاطر اینکه کار راحت‌تری بتونم روش انجام بدم. خب حالا که مشکیش کردم کاری با این قسمت فعلا ندارم. یادم باشه که اسم کامپ من کامپ 3 هستش، میتونم هر اسم دیگه براش بذارم، ولی ترجیح من اینه فعلا همین کامپ 3 بذارمش و دستکاریش نکنم. یه بار دیگه میگم برید لایک ها انجام بدید همین الان. خب کامپ 3 رو که ساختم میام و شروع میکنم به ساختن افکت دود. خب چیکار میکنم؟ توی کامپ 3 من میام اینجا الیپس رو میارم. میام الیپسم رو اینجا مثلا توی این قسمت یه الیپس میکشم. خب رنگش هر رنگی که دلم بخواد، مثلا من خودم ترجیحم اینه یکم رو به اینجا بره این رنگ، و این رنگ به نظر من مناسب هستش. و بذارید ببینم اینجا انکر پوینت من اینجاست و باید حتما انکر پوینت وسط باشه. من قرار بود افکت موشن تو یاد بدم که فعلا یاد ندادم، باید چند جلسه آینده حالا این کارا که تمام شد افکت موشن تو هم بیاریم استفاده کنیم که کار رو راحت تر کنیم. در واقع چیزی نیست که حتما باید باشش، ولی وقتی هست خیلی کار رو سریعتر و راحت‌تر. ما فعلا وارد دنیای افکت ها و پلاگین ها نشدیم، فعلا داریم همینجوری پیش میریم و با همین هم قول بهتون میدم قوی پیش بریم. ببینید حالا که اینو آوردم وارد پنجره افکت کنترل میشم. توی همین افکت کنترل من باید یه سری مدیریت ها انجام بدم، ولی خب افکتی اینجا وجود نداره که من بخوام مدیریتش کنم. برای اینی که افکت دود رو بسازم میام افکت رافن رو اینجا سرچ میکنم، میگردم ببینم که آیا پنجره افکت ها اینجا هست یا نه. بود نبود مهم نیست. میام اینجا میگردم ببینم سربرگ افکت کجاست، میگردم و پیداش میکنم. افکت اند پریستس، اینو میارم وارد نرم افزار میشه. چند لحظه صبر میکنم، همیشه موقعی که افکت و پریست رو میارید معمولا گیر میکنه. خب و هیچ مشکلی هم نداره، برای همه سیستم هم همینطور، اصلا ناراحت نباشید. بعد لود میشه. حالا که لود شد اسم افکتی که میخوام رو من اینجا مینویسم، میگم آقا شما افکت رافن اج رو برام من بیار. من رافن رو که تایپ کنم رافن اج رو برام من میاره، میگیرم میندازمش اینجا و یک سری ولیو ها اینجا اضافه میشه. این قابلیت هایی که اینجا اضافه شده یه سری قابلیت های پیشورز پلاگین های خود نرم افزار، افکت های خود نرم افزاره. بچه‌ها من میام اولین کاری که میکنم
اینه که ببینید من نمیخوام این خطوط دور و این استروکی که پیش‌فرض خطوط راهنماس وجود داشته باشه، پس خاموش میکنم که منو سردرگم نکنه. حالا که خاموشش میکنم، خب ببینید بچه‌ها من با اچ دارم ناوبری میکنم توی صفحه. حالا که خاموش میکنم میبینید افکتو که خاموش رو روشن کنم، لبه صاف نرم صاف نرم و اینجوری میبینید که این لبه ها کمی تفاوت پیدا کرده. بوردرش 8، من کمی این بوردر رو تغییر میدم به میزان دلخواهم. مثلا میگم آقا چون روی 29 این حدودا باش. خب اوکی، من دیگه کاری با بوردر ندارم، بوردر همین مقدار کافیه. حالا آروم آروم وارد بخش چی میشیم؟ بخش اکسپرشن نویسی میشیم. میخوایم که به جای اینکه کلی بشینیم انیمیت کنیم، بیایم توی یک لحظه انیمیتمون رو انجام بدیم و بگیم این انیمیشن لوپ باشه، تکرار شونده باشه. نیایم 1000 بار اینو انیمیت کنیم که نیایم 1000 بار اینو تکرار کنم این حرکتو. خب این اصلا خوب نیست. پس یه دونه اینجا داریم به اسم اِوولوشن چیکار میکنه بچه؟ این حرکت رو انجام میده و من نمیخوام این حرکت رو دم بده یا بیام خودم انجام بدم. اِوولوشن رو چه از اینجا پیدا کردید چه از اینجا فرق نمیکنه. میتونید از اینجا قسمت افکت رافن اج اِوولوشن رو اینجا هم پیدا کنید و بعدش با نگه داشتن آلت یک کلیک کنید روش، یک اینجا قسمتی براتون باز میشه که اینجا محیط اکسپرشن نویسی ماست. ما اینجا کد میزنیم. خب کد رو من نمیام الان بر اساس مبانی و اصول بهتون توضیح بدم. من می نویسم تایم، خب ضرب در یا همون ستاره 1000. خب میگم 1000 بار اینو تکرار کنه مثلا برای مثال. خب این حرکت 1000 بار تکرار بشه. پلی که کنم، خب میبینید این حرکت داره هی تکرار میشه واسه خودش. خب و این حسیه که به یه حس مثلا اعوجاج داره داخلش ایجاد میشه. این تا اینجای کار. بعد از اینی که من این کار رو انجام دادم، حالا باید بیام و انیمیتمو انجام بدم. یکم میام جلوتر زوم میکنم. اینجا الان میخوام انیمیتم رو انجام بدم. هم اسکیلش رو انیمیت کنم، هم پوزیشنش رو انیمیت کنم. پس یک لحظه من همه اینا رو میبندم. بذارید بچه‌ها، ای بابا، افکت رو میبندم و وارد پنجره ترانسفورم میشم. توی پنجره ترانسفورم کاری که میخوام بکنم چیه بچه‌ها؟ میام و توی همون قسمت اول توی ترانسفورم پوزیشن و اسکیل رو یک کی فریم براشون ایجاد میکنم. خب این کی فریم رو که ایجاد کردم، میام توی مثلا بذارید من زوم کنم کی فریم های کوچیک‌تر هم ببینم. میام توی مثلا 15 یا مثلا 20 هستن، فریم 20. میگم آقا توی فریم 20 خب شما پوزیشن تغییر کنه بیاد اینجا مثلا. خب اینجا مثلا. خب و توی نمیخواد همچین صافم بیاد. خب یا ببخشید من اشتباه اینجاست که توی این فریم بیاد رو به جلو کمی. خب بذار توی فریم 15 این اتفاق بیفته. خب توی فریم 30 یا همون 29 اصلا بذاریم، خب بیاد رو به عقب. خب و توی فریم مثلا اینجا 1 و مثلا 15 خب بیاد بره اینجا. خب این حرکت که خیلی خطی و صاف و اصلا به درد نمیخوره، باید اصلاحش کنیم دیگه. این حرکت خطی رو باید از طریق همین پنتول اصلاحش کنیم. میایم با استفاده از پنتول دستگیره ها رو ایجاد میکنیم. این دستگیره ها که ایجاد میشه حرکات نرم به ما تحویل میده. این حرکات رو، این دستگیره ها رو که ایجاد کردیم با استفاده از پنتول، حالا میایم با استفاده از همین سلکتول خودمون اینو یکم بهترش میکنیم. چرا من اینجوری کشیدم؟ دقت کنیم. خب چرا من اینجوری کشیدم؟ اولا که این باید بیاد بالاتر، یکم نرمتر بشه، دستگیره این جمع‌تر بشه و اینقدر بیاد به خوبه، اوکیه. تو هم برو بالاتر. خب میاد اینجا، میاد ببخشید، میاد اینجا. خب دود از جلوی اون قسمت داره میاد بیرون، بعد برمیگرده میره رو به عقب، حتی اینجاها میره. خب و اینجاها باید ناپدید بشه. چه کار کنیم؟ بیایم درست مدیریت کنیم حرکتی رو که ساختیم. میام اینجا، نگاه کنید این دود من میاد اونجا و توی این قسمت خب کمی بزرگتر میشه. شیفت رو نگه میدارم کمی بزرگتر. توی این قسمت دوباره کمی بزرگتر و توی این قسمت ببخشید اینجا دیگه کمی بزرگتر نشه، بذارید اینجا بزرگتر باشه، فقط اینجا کمی بزرگ بشه و اینجا کمی دوباره کوچیک بشه و اینجا برای همیشه ناپدید بشه. برای اینکه این همه زوم نکنیم و دستکاری نکنیم، میایم اینجا مستقیم اسکیل رو میکنیم 0 و چون جفتش به هم لینک از هر دو طرف صفرش میکنه. من اینو ساختم، تمام شد. پلی میکنم.
ببینیم درست شد. خب اوکیه. حس میکنم فواصل یکم زیاد، همینقدر مثلا فاصله باشه به نظر من کفایت میکنه. بذارید. خب اوکیه. حرکتش به نظر من منطقیه. همه اینا رو انتخاب میکنم و با هم دیگه میزنم که آقا مثلا ایزیز بشن. ایزیزش که کردم میگم حالا پلی کن. خب اشکال کار کجاست؟ میاد اینجا مکس میکنه، میاد اینجا مکس میکنه و میره بیرون. برای اینکه این دو تای وسط ایزی ایز نباشه، اینو عمدن چیز کردم، میتونستم هر کدوم از اینا رو جدا ایزی ایز کنم. خب برای اینکه این دو تای وسط از بین ببریم رو جفتش کلیک میکنیم، کنترل نگه میداریم، کلیک میکنیم، همین. و میبینید که الان حرکت باید درست باشه. ببینید اینجا دیگه نگاه کنید مکسی وجود نداره، میاد اینجا و میره بیرون از صحنه به همین سادگی. خب حالا که این حرکت اتفاق افتاد، میبینید که رفت بیرون. ما میخوایم این حرکت رو ما به صورت لوپ داشته باشیم و تکرار شونده باشه و این الان یک باره فقط. ببینید فقط یک بار بود. اولا که من ترجیحم اینه که یک مقدار دیگه هنوزم اینا جمع بشن، کمی جمع ترش میکنیم و یک بار دیگه چک میکنیم. خب اوکیه. الان به نظر من حرکت منطقیه. بذارید این از دهنه تراکتور میاد بیرون، برمیگرده میره بیرون. خب این تا اینجای کار اوکیه. خب و حالا میخوام چیکار کنم؟ حالا میام اینجا میخوام دوباره اکسپرشن براش بنویسم. به جای اینکه من بیام اینا رو هی تکرار کنم یه کار قشنگی نیست. میام آلت نگه میذارم روی پوزیشن، میگم آقا یه پوزیشن عزیز، خب شما لوپ میشی. خب وقتی لوپو که تایپ میکنید خودش براتون یه گزینه‌ای میاره. میگم لوپین باش به علاوه اینجا، نه ببخشید بیرون، به علاوه خب یه بار دیگه لوپو مینویسم، این بار لوپوت. خب و اینجا یه منفی میذارم. خب مینویسم ولیو. خب ولیو رو مینویسم بچه‌ها، ببینید خوب با دقت اینا رو نگاه. ولیو رو که نوشتم، حالا میام سمیکالون آخر میذارم. سمیکالون که گذاشتم تمام شد، من کلیک بیرون انجام میدم. حالا اگه پلی کنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید میدونید مشکل کجاست؟ مشکل اینه که اسکیلش تکرار نشد. پس باید چیکار کنیم؟ باید بیایم همینو داخل اسکیلم بزنیم. من روی اسکیل یه آلت میزنم، اینجا اینو مینویسم، حالا برم تکرار کنم. میبینید این حرکت تکرار شونده شد. خب میبینید پس اگر من پوزیشن رو بیام لوپ کنم و اسکیل رو لوپ نکنم، اینجا پوزیشنه داره لوپ میشه، منتها ما نمیبینیم. چرا؟ چون اسکیلش صفره در نهایت و این اسکیل دوباره لوپ نشده برگرده از اول، برگرده به حالت مثلا میگم اینجا 100% خودش. خب ما اینو ساختیم. خب و این لوپ ها رو انجام دادیم، تمام شد، رفت کارش این اتفاقات. خب حالا کاری که باید بکنیم چیه؟ اینه که میام از اینها کنترل دی میزنم و دوپلیکیت میگیرم. آقا میزنیم کنترل دی تا دلتون بخواد. خب کنترل دی رو که زدم میام روی هر دونش و کمی حرکت رو تغییر میدم. مثلا میگم تو بیا اینجا و یکم اینجوری تر. خب یکم هم برو جلو، تو بیا اینجا جلوتر. خب و مثلا تو توی حرکتت، خب نیا کن، تو یکم بیا جلوتر، تو یکم عقبتر، تو اینجا، تو اینجا، تو اینجا مثلا. خب و همینجوری اینا رو دستکاری میکنیم حرکت رو. خب میگم آقا تو وقتی میای اینجا، ببینید من اینا رو باز میکنم. خب میگم چی؟ میگم چی رو میخوام دستکاری کنم؟ میگم پوزیشن. خب میام روی پوزیشن اینجا، میگم توی پوزیشن اینجا تو اینجا باش. آقا تو هر جایی که هستی اینجا تر باش مثلا میگم. خب تو هم مثلا میگم یکم بیا بالاتر. خب ولی به تو که میرسه مثلا تو کمی متفاوت تر عمل کن. برای مثال تو میای اینجا، میاد اینجا تر و کلی دستکاریه دیگه. حالا مثلا من پلی کنم، ببینیم چه اتفاقی میفته موقع پلی کردن. یه شبیه سازی دود رو داره برای ما انجام میده. تا الان فعلا بعد یک بار بسازه اینو و حالت فولمون رو بزنیم رو حالت زیرد. خب که بتونه راحت تر برای ما بسازه. میبینید دود رو داره برای ما شبیه سازی میکنه. من این دود رو الان دارم، کنترل اس رو میزنم، ذخیره میشه، برمیگردم توی ببینیم کامپ کجا بود، اینجاست. خب کامپ 3 رو میام توی پراجکت پیدا میکنم و کامپ 3 رو میندازم کجا؟ میندازم زیر تراکتور. خب کامپ 3 کجا؟ زیر تراکتور. میگیرم
و به نظرم نه اصلا بذارید زیر تراکتور هم نباشه. چرا اصلا تو لایه تراکتور نباشه؟ اینجوری خیلی بهتره. میگم کامپ 3 بیاد توی لایه تراکتور، خب منتها بره توی قسمت پایین ترین قسمت دیگه. خب بعد میام اینجا و مرتبش میکنم، یه مقدار کوچیکش میکنم، زوم میکنم، رو میزنم، تغییر میدم، چون مرتبش میکنم. حالا الان میرم اینجا میگم پلی شو. خب میبینید تراکتور من هی داره دود میکنه و تمام شد. برمیگردم توی اینجا و حالا میبینیم چه اتفاقی میفته. پلی کنیم، از تردم بیاریم پایین تر که گیر نکنین. دود چون لایه های زیادی داره قطعا یک مقدار اول لودش طول میکشه. میبینید تراکتور من خیلی قشنگ داره دود میکنه و من اینجا تونستم یه افکت دود رو برای شما شبیه سازی کنم. به همین سادگی بچه، هیچ چیز خاص و عجیب غریبی هم نداره. البته بهتون بگم روش های خیلی حرفه‌ای تری وجود داره برای این انیمیت کردن و ما همشو بهتون میگیم. در مورد اکسپرشن ها هم اصلا نگران نباشید، ما اصولی کامل میایم کد نویسیشو بهتون یاد میدیم و همه جزئیاتو بهتون میگیم. اگر از آموزش خوشتون اومده همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال من رو سابسکرایب کنید، چون به صورت روزانه داریم آموزش انیمیشن سازی منتشر میکنیم، همون ابزار افتر افکت، همون ابزار موو و کلی ابزار دیگه. امیدوارم که از لذت برده باشید. خدا نگهدار.